بسم الله الرحمن الرحیم. به نام و یاد خداوند بخشنده و مهربان. سلام و درود تقدیم به شما بیننده های خوب و دوست داشتنی برنامه روشن. امیدوارم در هر کجا که هستید و برنامه خودتون را نگاه میکنید صحتمند و سلامت باشین. انشالله که پایان هفته بسیار خوبی را داشته باشید. انشالله که خداوند مهربان بهترین ها را برای شما عزیزان رقم بزنه. تشکر میکنم که باز هم برنامه خودتون را انتخاب کردید. برنامه روشن تلویزیون جهانی هادی تقدیم نگاه های مهربان و دوست داشتنی شما خوبان است و امیدوار هستم که تا نهایت برنامه هم ما را همراهی بکنید. کارشناس محترم امروز برنامه خانم شریفه الزاده، کارشناس ارشد علوم تربیتی هستند و با موضوع بررسی عوامل و آسیب های اجتماعی و روانی طلاق در خدمت ایشان هستیم. سلام علیکم خانم علیزاده. تشکر، ممنون. به نام خالق هستی عرض سلام احترام خدمت شما بینندگان محترم این برنامه. انشاءالله هر جایی که هستین سلامت و صحتمند باشید. انشاءالله. خواهش میکنم. خانم علیزاده. اما بینندگان عزیز و محترم ما، شماره تماس برنامه زیرنویس شده از طریق واتساپ و تلگرام، میتونید که با ما در ارتباط شوید. برنامه را به صورت زنده هم میتونید که از طریق اینترنت ببینید، از سایت تلویزیون جهانی هادی و هم برنامه گذشته را در سایت و در دیگر فضاهای مجازی مثل یوتیوب و آپارات میتونید که ببینید، دنبال بکنید و نظرات خودتان را برای ما بمانید. و اگر هم کدام سوال در مورد موضوعات مختلفی که در برنامه مطرح میشه اگر دارید، ما را بسیار خوشحال میکنید که نظر و سوال خودتان را برای ما میفرستید. اما دوستی میگفت که در خانه ما همیشه حرف پدرم بود. هر چیزی که پدرم میگفت عمو انجام میشد. چی بخوریم، چی بپوشیم، کجا برویم، با کی ارتباط داشته باشیم، حتی در مکتب هم که موریم، در کدام مکتب بریم، با کدام رشته تحصیل ادامه تحصیل بدیم، کی با چه کسی ازدواج کنه و دیگه مسائل همه تحت نظر پدرم بود و مادرم هم هیچ چیزی نمیگفت. ما اونتا گاهی اوقات مخالفت میکردیم و دلمون میشد که نظر ما در یک جای مال شده، ولی پدرمون قبول نمیکرد و مادرمون هم ما را میگفت که چوب شوید و چیز نگوید که پدرتون ناراحت میشه. سالها گذشت، همه از بیرون نگاه میکردن که چقدر خانواده خوب و به جنجال هستن، ولی واقعیتی بود که ما خودمون رضایتی نداشتیم. سالها گذشت و پدرم به رحمت خدا رفت و یک روز که با مادرمون گپ میزدیم گفتیم مادر جان چی میکردی؟ راضی بودی؟ تو خوش بودی از اون وضعیت؟ مادرمون یک نگاه کرد و گفت بچه من واقعیتش را بگم، من هم خوش نبودم اما نمیخواستم که جنجال شود. و اولی که گذشت و پدرتان به رحمت خدا رفته و زندگی را میبینم میگم کاش که زندگیم این رقم نمیبود. و باز خدا از دل ما اولادا خبر داشت که ما حسرت میخوریم که کاش که مادرمان با پدرمان میگفت که دلش چی میخواه و ما را هم مانع نمیشد، شاید که ما میتونستیم زندگیمان را متفاوت تر کنیم. این در نظر بگیرید، زندگی خانواده را در کنار خانم علیزاده، خانواده های زیادی که روابطشان بسیار با جار و جنجال اما هسته، یعنی یک گپ که پدر میزنه، دو مادر میزنه و سه اولاد میزنه، چی میشه که خانواده ها خانم علیزاده به این مرحله میرسن که یا مثل خانواده میشه که گپ یک نفر میشه و دیگه افراد سکوت میکنن، یا مثل برخی خانواده های دیگه هم گپی ساده شان هم با جار و جنجال و قال و مقال تر میشه؟ بسیار داستان خوبی را اشاره کردین که مرتبط هست با بحث ما. همطور که دوستای عزیز میدانم بحث ما در مورد بررسی عوامل طلاق هست و آسیب هایی که میتونه عوامل ایجاد کنند در زندگی مشترک. یکی از این عواملی که دوستان امروز در موردش گپ بزنیم عوامل ارتباطی هست که میخوایم بدونیم که همین عوامل ارتباطی چه نقشی داره و چگونه میتونه یک زندگی را با چالش و مشکلات روبرو کنه. خب اول از همه میخوایم ارتباط را تعریف کنیم که همین ارتباط چی هست که باز چجوری مشکل ایجاد در زندگی. ارتباط به مفهوم ساده به معنای دریافت
پیام هست، شما یک ارسال دارین، یک دریافت دارین. شما یکی گوینده هستین، پیام رو ارسال میکنین و کسی که شنونده است پیام رو دریافت میکنه و بازخوردی نسبت به پیام شما میده. بله همین رابطه است. ببینید ما انسان ها نیازمند ارتباط هستیم. هیچ انسانی نمیتونه، بشری نمیتونه بگه که من با هیچ کس کار ندارم، خودم هستم و دنیای خودم هستم، من با کس ارتباطی نداریم. خواه نخواه ما ارتباطات رو در دنیای واقعی نیازمند هستیم، چه سر کاری خود، چه در خانواده خود، ما بین خانه و زندگی، چه در مواقعی که تحصیل میکنیم بیرون، اجتماع، خانه، سرک، هر جایی که من انسان راه پیدا میکنم مجبورم که ارتباط داشته باشم برای بقا، برای زندگی لازم است، چون انسان هست که نیازمنده که احساسات خودش، آرزوهای خودش، اعتقادات خودش، ارزش‌های خودش، باورهای خودش دوست داره بیان کنه به دیگران و ما به وسیله بیان میتونیم بفهمیم که طرف مقابل ما چی میاندیشه، چی به سر از اون میگذره، چه شخصیتی داره و چه نیازهایی داره و ما چگونه با توجه به بیانات و طرف مقابل چه رفتار ما داشته باشم. خب در زندگی مشترک در مابین خانواده بسیار پررنگ تره، چون که ارتباط زن و شوهر یک ارتباط دائمی هست. ما مثلا اگر از همسایه ما خوشمون نمیاد، خب ارتباط خود قطع میکنیم. اگر از کدام فامیل ما خوشمون نمیاد یا مشکل داریم در ارتباط، خب ارتباط خود قطع میکنیم. ولی در یک زندگی مشترک یک پیوند عمری هست که ما نمیتونیم ارتباط خود بین زن و شوهر یا فرزندان خود قطع کنیم. پس باید چیکار کنیم که مشکل نداشته باشیم و یا همین داستانی که شما اشاره کردین، حسرت بدل نمانیم که آرزوهای ما، خواسته های ما، نیازهای ما در زندگی بیان نشد و یا مورد توجه قرار نگرفت یا کسی به او اهمیت نداد. ممکنه که ما چوب کنیم مثل همین داستانی که شما تعریف کردین و بسیاری از زنهای جامعه ما چوب میکنن واقعا. چون یاد گرفتن در زندگی خانوادگی خود از مادرانشان که در مقابل حرف شوهر خود سکوت کنید، چیزی نگویید و مدام این میشه چیزی که قبلا اشاره کردیم، حبس نیازها که بود در جلسه قبلی، حبس میکنه گفته های خود، آرزوهای خود، نگرش های خود، عقاید خود، خب حبس میکنه و برای بقای زندگی، برای که زندگی بگذره، برای که جنجال نشه، برای که مشکلی پیش نیاد، برای که اولادا دلخور نشه، برای اینکه شوهرش از او راضی باشه، معمولا ساکت میشه. خب و این سکوت یک جای یک زمانی میشکنه، گاهی مثل یک آه میمونه، گاهی حسرت به دل میمونه، گاهی باز در رفتارش تغییر ایجاد میشه، خشن میشه، افسرده میشه و یا بتابی های روحی و روانی داره، احساس آسایش و آرامش در زندگی نمیکنه. بله گرچه که ببینید ما آرامش را فقط در لحاظ مادیات نمیتونیم، گرچه که در خانه بسیار کلان زندگی کنه، موتر بسیار لوکسی هم داشته باشه، بسیار زرق و برق زندگیش هم برابر باشه، ولی او آرامش نداره. چرا؟ چون محکوم به ساکت بودن، چون نمیتونه افکار و عقاید خود بیان کنه، چون یک نفر در خانه تصمیم گیرنده است و یا اینکه هیچ وقت به حرف از او، به افکار از او اهمیت داده نشده. خب این میشه مشکل ارتباط. شاید اون خانمی که همیشه اینطور ساکت بوده مهارت برقراری ارتباط را یاد نداشته. ببینید ما هم دیگه برای اینکه یک زندگی خوب داشته باشیم، یک زندگی موفق داشته باشیم، باید مهارت‌های گوناگون رو کسب کنیم. مثلا در دنیای امروز مهارت تحصیل رو ما باید کسب کنیم، یعنی برای اینکه زندگی داشته باشی، خوب داشته باشی و در این جامعه بتونی ارتباط خوب و مؤثر برقرار کنی، لازمش اینه که تو سواد را داشته باشی، باید تحصیل علم داشته باشی. خب این تحصیل نیازمند است که تو تلاش کنی، کوشش کنی، وقت بگذاری، یاد بگیری و به نتیجه برسی. خب برای اینکه ما ارتباط خوب داشته باشیم، ارتباط مفید داشته باشیم، ارتباط مؤثر داشته باشیم که خودمان رضایت از خودمان داشته باشیم، نیازمندی که ما این مهارت را داشته باشیم. مهارت های ارتباط در سه قسم است. یکی مهارت خوب بیان کردن. من که گپ میزنم با شما باید بلد باشم که چگونه همین افکار خود، اندیشه خود، نیاز خود به بهترین شکل بیان کنم. برخی از افراد هستن خانم علیزاده وقتی که گپ میزنن اما
تون بله دقیقاً حرف حق میزنه ولی طرف مقابل نمیتونه بزنه. گاهی وقتا ما فکر نکرده گپ میزنیم. گاهی وقتا ما بدون این که در مورد حرفون بیاندیشیم و فکر کنیم که طرف مقابل چه احساسی خواهد داشت، ما همین رقم به قول معروف سریع گپ خودم میزنیم، بعد شاید پشیمان هم شویم. بعد شاید عذرخواهی هم بکنیم که منظور من این نبود، درسته؟ گاهی وقتا ما منظورهای خودمون بسیار با یک لحن درست بیان نمی کنی و موجب ناراحتی شنونده میشی. خب یک مهارت برقراری ارتباط خوب سخن گفتن، خوب بیان کردن، کمی من نیاز خود، حرف خود چگونه. خیلی از ما خانم ها یا آقایان فرق نمی کنه، در زندگی مشترک یاد نداریم نیاز خود چه رقم بیان کنیم، یاد نداریم احساس خود چه رقم بیان کنیم، یاد نداریم که افکار و عقیده و اندیشه خود را، نظر خود در یک مورد بسیار جزئی، در مورد یک اولاد خود یا در مورد یک تکلیف که در خانه داریم، یاد نداریم چه رقم بیان کنیم. یعنی بیان میکنیم، بله، نحوه بیان کردن بسیار بگو این مهارت هست که ما باید یاد بگیریم. و یک مهارت دیگر در برقرار ارتباط خوب گوش دادنه. گاهی وقتا طرف صحبت میکنه با ما یاد نداریم گوش بدیم. گوش دادن هم از خود مهارت داره. ببینید وقتی یک، چون بحث ما بحث خانوادگی هست، ما مثالای ما سعی میکنیم بین زن و مرد باشه. مثلا قبل از اینکه باز مثال بزنم، خواهش میکنم توصیف کنن، توضیح بدن. یک میون برام بسیار کوتاه ببینید. تشکر. بینندگان عزیز و محترم، همین الان هم اگر کدام سوال از کارشناس محترم دارید، از طریق شماره تلفن هایی که زیرنویس شده، از طریق واتساپ و تلگرام میتونید که با همکاران ما در ارتباط شوید. حتما ذکر کنید مربوط به برنامه روشن و کارشناس محترم خانم شریفه علیزاده است. بعد از میان برنامه برمیگردیم. خب بینندگان عزیز و محترم، شما همچنان برنامه خودتان، برنامه زنده روشنان را از تلویزیون جهانی هادی نگاه میکنید. ما همچنان گفتگو میکنیم با کارشناس محترم برنامه خانم شریفه علیزاده با موضوع ارتباط مؤثر که بسیار تاثیرگذار است بر رابطه بین زوجین و اگر خدای نکرده گاهی اوقات میتونه که عامل طلاق باشه. بله، ما گفتیم که انسان نیازمند هست که در مورد برقراری یک ارتباط مؤثر مهارت او را کسب کنه و یاد بگیره. گاهی وقتا واقعا خیلی از زندگی ها به چالش میشه، حتی به مرز طلاق میرسه. وقتی بررسی میکنیم میبینیم که دو طرف بلد نیستن که درست با همدیگر ارتباط برقرار کنن. وقتی میره پیش یک روانشناس، پیش یک کس میره کلانتری که گپ میزنه، هر دو یک کلان قوم یا فامیل میفهمه که همی بچه درست نمیتونه ابراز بیان کنه، درست بلد نیست که خواستهای خود بیان کنه. خب بستگی به فرهنگ جامعه هم داره. مثلا در جامعه ما عموما این رقم است که مردها سعی میکنه که با خانوم خودش، با اولادای خودش کمتر گپ بزنه، ارتباط نداشته باشه و سعی میکنه یک هیمنه، یک سلطه بر خانواده خودش داشته باشه. خب یک مسئله فرهنگی است و کارش هم نمیشه. بله، خب به همین خاطر است که مشکلات ارتباطی در جامعه سنتی باز بیشتر است. به همین خاطر که همو فرهنگ اجرا میکنه یا حتی تقویت میکنه این رقم ارتباط ناسالم را که همیشه مرد یک حالت تحکم داشته باشه و ابراز احساسات نکنه نسبت به زن و همسر خود و به اولاد خود، که چون اون هیبتی که داره فکر میکنه با ابراز احساسات شکسته میشه. در حالی که دنیای امروز میطلبه که مثل یک رفیق باشی با اولادای خود، با همسر خود، تا اینطور کنار همدیگر
احساس مطلوبی داشته باشین، از کنار هم بودن لذت ببریم. این رقم نباشه که در یک خانه ای که مرد سلطه داره، وقتی که شب میشه همه مرد خانه از سر کار میاد، کلی که چوب میشه و یک فضای سنگین به خانه حکم میکنه. خب مادر خانه سری همین غذای خود میاره که زود مرد خانه بخوره و چوب شونه و آرام، برای اینکه فرزندان بتونه راحت‌تر نفس بکشه. و واقعا این رقم جوی که شاید مرد خانه رضایت داشته باشه و با خود فکر کنه که بسیار مخوب هستم که وقتی میایم اولادای من جرأت نداره صحبت کنه یا جرأت نداره گپ خود بزنه، پای خود درست کنه. این رقم خب در حالی که مناسب نیست، چون وای تصور کاملا غلطه. چرا که اگر زمانها بپرسی در زمان حضور پدر آیا آرامش دارین، واقعا این سوال بکنیم پدر خانواده یا مادر خانواده بپرسه وقتی که پدر شما میاد آیا شما آرامش دارین یا نه استراب دارین، خیلی تاثیر داره. ببین وقتی ارتباط موثر نباشه اولاد استراب داره وقتی پدر میاد. این ارتباطی که متاسفانه فرهنگ غلط جوامع سنتی است که احساس میکنه پدر قدرت داره، تحکم داره، در حالی که میتونه قدرت داشته باشه با یک ارتباط صمیمی. نمیتونه هیچ وقت ما بگیم که حتما با سکوت، با ابهت، با عصبانیت، با خشمگین بودن یک پدر اقتدار داره. و فقط در مسائل خانوادگی هم نیست خانم علیزاده، مثلا در کشورهای دیگه نگاه میکنه انسان مثلا به یک نفر است رئیس یک اداره، رئیس یک مجموعه است، مثلا 100 نفر 200 نفر در زیر دستش کار میکنه، ولی رقم نیست که با تحکم با زور با دیگه افراد حرف بزنه. اتفاقا بسیار هم خوشروی است ولی ریاست خود ایمان ریاست خود داره. خیلی از مجتمع که برخورد کرده باشیم با افراد خارجی در کشور خود، چه دوستایی که در کشورهای اروپایی زندگی میکنه، که واقعا نمیفهمه وقتی وارد یک سازمان میشه، وقتی وارد یک ساختمان اداری میشه که همین رئیس از با خدمه از چی فرق داره، چون میبینه که لحاظ برخورد هر دو یکی است، بسیار آرام، ملایم، خونسرد و مسلط به خود گپ میزنه. اما در جامعه شرقی، در جامعه کشورهای در حال توسعه و مخصوصا کشورهای سنتی مثل جامعه ما، متاسفانه از درک بیای میفهمی که رئیس کی است، خدمه کی است، چون اون رئیس تحکم نوع صحبتش، نوع نگاهش از بالا به پایین هست. و شما یک اونجا وارد میشین میفهمین که دست و پای خودش هایت گم کنین، استراب بگیرین، چرا که در مقابل رئیس قرار گرفتین. و چون این مهارت تقویت نشده، اینه که من انسان باید بلد باشم خوب بیان کنم، باید شنونده خوبی باشم، باید بازخورد مناسبی داشته باشم. متاسفانه گاهی وقتها تحت تاثیر موقعیت ها، مقام ها، منصب ها قرار میگیره و ما ارتباط که انسانی که باید داشته باشیم را این ارتباط تداخل پیدا میکنه با مقام و منصب. خانواده هم دقیقاً عین همین اتفاق میگه، من پدر خانواده این منصب ما کم نشه و همیشه متاسفانه برخورد ها گاهی وقتا ناشایست و باعث میشه که فرزند ما استراب داشته باشه، آرامش نداشته باشه، ممکنه افسرده شوه، ممکنه منزوی شوه، ممکنه پرخاشگر شوه و بسیار از این عوامل ایجاد میکنه یک ارتباط نامناسب. خب گفتم از مهارت های ارتباط یکی خوب بیان کردن و یکی خوب گوش دادن. خیلی وقتها زن و شوهرها با همدیگر که بحث و گفتگو میکنن سر یک مسئله بسیار ساده، یک مشکلی در خانه ایجاد شده و وقتی که صحبت میکنه بدون اینکه گوش خوب داد، یعنی گوش خوب ببینی، گوش خوب یعنی که شما حرف تمام میشه، من کاملا با نگاه خود با چهره خود حرف شما رو تایید میکنم، قبول میکنم و شنیدم کامل، بعد از اون میام نظر خود بیان میکنم. خب میگم ببینید نظر شما ایه ولی نظر من مخالف نظر شما، به این صورت من این عقیده رو دارم، من این فکر رو میکنم، من این نظر رو دارم. خب اگر ما گوینده خوب باشیم و بیان خوب داشته باشیم و طرف مقابل ما شنونده خوب باشه و حرف ما را بپذیره، قطعا یک بازخورد مناسب میده. گاهی وقتا ما انسان ها مخصوصا در جامعه شرقی و مخصوصا در جامعه سنتی مثل کشور ما، نه گوینده خوبیم، نه شنونده خوبیم و نه بازخورد مناسب داریم. خب منظوره که یقاد است که من گپ طرف مقابل خود گوش میدم، مثلا امسان با من صحبت میکنه،
من گوش میدم، ولی او برداشت نادرست میکنه، فکر میکنه که من گوش نمیدم. چرا خوب بیان نکردم؟ ببینید در بیان کردن هم تکنیک هایی وجود داره. وقتی مطلب خودم میزنم باید مستقیم با طرف مقابلم صحبت که میکنم نگاه کنم، چشم در چشم، نه اینکه وقتی که من گوش میکنم کاملا تمام اعضای بدنم برای گوش دادن با اون با طرف مقابلم باشه. خب همسر من گپ میزنه با از من در مورد یک مسئله ای، من همزمان تلویزیونم نگاه میکنم، همزمان با موبایل خودم گپ میزنم. خب میگم بگو، شما بگو. خب مشخصه که من اهمیتی به گوش دادن به او ندادم. خب پس موقعی که صحبت کردن هم بیان مناسب و هم گوش دادن مناسب داشته باشیم و بازخوردی که دارم نسبت به او مثلا متناسب باشه، رقم نباشه. گاهی وقتا خب صحبت میکنیم و طرف مقابل بدون اینکه درک کنه ما رو در چه موقعیت هستیم، سری بازخورد بسیار تند و خشن نشون میده و این بازخورد باید که ما نتونیم بقیه گپ خود رو بزنیم. خب یعنی تجربه میشه برای بارهای بعدی هم دیگه ما گپ نزنیم. مثلا در خانواده نشسته، پدر خانواده، دختر خانواده خاصه ای داره، میای پیش پدر خود، پدر جان من میخوام این کارو بکنم، میام درس خود فلان جا بخونم، فلان کورس برم، فلان چیز خریدنی دارم، به هر حال گپ خود بیان میکنه، پدر بسیار سریع واکنش نشون میده، یک واکنش تند. خب دختر در خود فرو میره بدون اینکه بقیه خواسته هاشو بگه میره، و باز اگر خواسته دیگری داشت دیگه نمیتونه جرأت بیان خواسته را نداره. چرا که یک تجربه تلخی داره که نکنه پدر من که همیشه برخورد خشن و تندی داشته، نکنه این دفعه هم همین برخورد داشته باشه. خب این دختر کلان میشه، میره وارد مکتب، وارد میره وارد فاکولته میشه، باز هم همین جرأت در او کشته شده تا کودکی از او. چرا که وقتی پیش یک مردی قرار میگیره، حالا میتونم کار از او باشه، میتونم همسینفی از او باشه، خب همین احساس استراب را پیدا میکنه، چون تجربه کودکی تلخی داشته وقتی در مقابل یک مردی مثل پدر خود قرار گرفته و سری واکنش تندی داده، احساس میکنه که همه مردها همین رقم است، احساس میکنه همه مردها همین واکنش تند رو دارن و این استراب درونی داره که باز هم خواسته و نیازهای خود بیان نمیکنه. این از ارتباطاتی که خدمت شما گفتیم. خب گاهی وقتها مخصوصا خیلی از زندگی ها متاسفانه وقتی به مشکل برمیخوره فکر که میکنیم هیچ مشکل خاصی نداره، وقتی که خوب روانشناسی میشه یا مشاوره میره میفهمه که روش درست بیان ارتباطات را یاد نداشته. خب چی میشه، چی عواملی باعث میشه که ارتباط درست انجام نگیره یا یک ارتباط مؤثر در خانواده رخ نده؟ خب عواملی وجود داره که باعث به هم خوردن ارتباطات میشه. یکی از این عوامل پیش زمینه هاست. پیش زمینه ها یعنی چی؟ ببینید وقتی که یک دختر و یک پسری از دو خانواده متفاوت با هم پیوند زناشویی ایجاد میکنه و میره زیر یک سقف زندگی میکنه، هر کدام الگوی ارتباطی مخصوص به خود داره. منی که در یک خانواده کلان شدم که یک خانواده برونگراست، کلی که گپ‌های آزادانه در یک خانه میزنه، خب دختر من با همین الگو کلان میشه و حرفی در دلش نمیمانه و سعی میکنه همیشه افکار و عقاید خود بیان کنه، چون در یک خانواده کلان شده که پدر و مادر در گپ از او گوش کرده. خب حالا مقابل از او پسری هست در یک خانواده کلان شده که جرأت صحبت کردن نداشته و همیشه مخفیانه کارهای خود پیش برده، مخفیانه تصمیمات خود گرفته، چرا که اگر با پدر و مادر خود بیان کرده سرکوب شده. پس بنابر این یک آدمی هست که کم حرف، یک آدمی هست که برونگرایی نداره، درونگرا و گپ خود در جای بیان نمیکنه. خب این دو الگوی متفاوت هست. وقتی اینو ازدواج میکنه میره وارد زندگی مشترک میشه، همین پیش زمینه هایی که متفاوتی که داره باعث میشه که در اوایل زندگی مخصوصا در بین زوجهای جوان دچار مشکلاتی و معمولا امیر رقم از خواهر جدا تا زمانی که زوجها با هم رابطهشون محکم شد و همه خوب بشناسن معمولا چند سالی تر میشن. بله دقیقا. چون میگه مثلا منظور من این بود، میگه نه خب شما زن خیلی رک گفتید گپ خوده، میبینه که مرد بسیار درونگرایه و دوست نداره روابط داشته باشه، با اجتماع زیاد ارتباطات برقرار نمیکنه و این اختلاف ها هست اوایل زندگی. همیست که خواهر جدا ما شنیدیم که طبق آمارها میگه بیشتر طلاق ها و جدایی ها در سالهای اول ازدواج
رخ میده. بله، چون تحمل این ارتباطات چون با هم متفاوت هست. خب گفتیم که نسل امروز ما معمولا یک مقدار آسانی تحملش پایین تر است. مادرای خود یا مادر کلانای خود مقایسه نکنیم و نمیتونه تحمل کنه و سری معترض میشه و ممکنه که خدا نکرده با جدایی و اینها هم منجر شود. ولی یک برنامه ببینیم. تشکر بینندگان عزیز و محترم، برنامه به صورت لایو از طریق اینترنت هم پخش میشه. از طریق سایت تلویزیون جهانی هادی برنامه را ببینید. برنامه گذشته هم موجود است. از طریق یوتیوب و آپارات هم همچنان میتونید برنامه را ببینید و نظرات خودتون را برای ما بمانید. بعد از میان برنامه برمیگردیم. سلام مجدد تقدیم به شما بیننده های عزیز و محترم، به ویژه عزیزانی که نو به جمع ما پیوستند. امروز گفتگو میکنیم با کارشناس محترم خانم شریفه لزاده با موضوع بررسی عوامل و آسیب های اجتماعی و روانی طلاق، و بحثی که امروز داریم ارتباط موثر است که مفهوم بسیار مهم و تاثیرگذاری در رابطه بین زوجین است. خانم علیزاده در خدمت شما هستیم. تشکر. خب پس گفتیم پیش زمینه ها بسیار تاثیرگذار است. یک زوجی که اوایل زندگی است باید در قسمت فکر کنه و آگاهانه تصمیم بگیره، و اگر دچار اختلاف شد حق بده که در خانواده ای تربیت شده که الگوی ارتباطی از او با ما فرق میکنه. و خود و راهکار در این زمینه خانم باید زمان یک مقدار و اینکه ما شرایط جدید خودمون رو بپذیریم و زمان هم باید بگذره و کم کم یک مقدار از اون با صحبت با تفاهم بالاخره همین چیزی که شما فرمودین خوب گوش کردن و بله خوب گپ زدن و بازخورد مناسب ان شاء الله. بله. اگه اینها رو رعایت کنن ان شاء الله که مهارت رو کسب میکنن و مشکلات کمتر میشه. و یک نکته که میخوام خدمت والدین گرامی پدر و مادرهایی که اولاد دارن و مشغول تربیت اونها هستن خدمت شما عرض کنم که شماها الگوی ارتباطی فرزندان خود میسازین. اگر یک الگوی ارتباطی در خانواده سازنده، مفید، مؤثر، مطلوب باشه، اولاد شما یاد میگیره و در آینده مشکل ارتباطی نداره. اگر شما یک الگوی ارتباطی نامناسب باشین که زن و شوهر مدام درگیرین، اختلاف دارین و نمیتونین گپ ها و نظریات خود را به راه و روش درست بیان کنین و تفهیم کنین همدیگر را، خب اولاد شما همین صحنه ها را میبینه، یاد میگیره و در آینده همین الگوی ارتباطی خانواده را سر زندگی خود پیاده میکنه. و بعد نگاه میکنین که دو سال از زندگی نگذشته برمیگرده و میگه من با این همسر خود تحمل نداریم، ما تفاهم نداریم، نمیتونیم یا گپ همدیگر را نمیفهمیم. خب با این خاطر که شما مهارت برقراری درست ارتباط را در خانه یاد نگرفته. خب یک از عامل دیگری که باز هم زدم قبل از اینکه باز من سوال به ذهنم رسید، بعضی هست که اتفاقا از خانواده است که بسیار ارتباط خوب داره، عمو نفر با دوستای خودش رابطه خوب داره، با فامیل خودش رابطه خوب داره، ولی وقتی که مثلا بی ویژه مرد ها وقتی به خانم خودش میرسه میگه من نمیفهمم، خب این زن ها همه گپای زنانگی میزنن، من خوش ندارم از این گپا، یا زن ها بسیار گپ میزنن و من نمیتونم که ارتباط برقرار بکنم. عامل بسیار مؤثره که باز هم تاثیرگذارش در ارتباطات مؤثر تفاوت جنسیتی است، چیزی که شما الان مثالش عرض کردید. ببینید ما باید آگاهی داشته باشیم که الگوهای ارتباطی زن با مرد فرق میکنه.
پس یعنی واقعا یک تفاوتی وجود داره. تفاوت جنسیتی وجود داره و ما این رو باید آگاهی داشته باشیم که زود قضاوت نکنیم. مثلا چی رقم است؟ مردها دوست داره که وقتی که صحبت میکنه فقط تمرکز خود رو گپ زدن خود میگذاره و کمتر گوش میده. وقتی که صحبت میکنه اگر شما ای زنم شروع کنیم به صحبت کردن بیشتر ناراحت میشه. چون دوست داره که تمرکز رو به هم میزنید به این صورت. دوست داره که صحبتش تمام شه بعد شما صحبت کنی. ولی ما زنها نه، هم صحبت میکنیم هم گوش میکنیم. مشکل ایجاد نمیشه. مشکل ایجاد نمیشه. واقعا این مهارتی که خانم ها داره. مثلا ما هم با گوشی موبایل خود گپ میزنیم، هم همزمان گپ شوهر خودم میشنویم و متوجه میشیم. یعنی همزمان که ارتباط با ایشون با همسر خود صحبت میکنیم، پشت خط هم میفهمیم که باز با او هم گپ میزنیم. خب در حالی که این تفاوت رو ما باید بشناسیم که مردها موقع صحبت دوست داره تمام تمرکز روی گپ زدنشون باشه و ما زنها معمولا هم گپ میزنیم و هم گوش میکنیم. خب این تفاوت جنسیت. و یکی دیگر این که وقتی که ما زنها با هم رو در رو میشیم معمولا در مورد مسائل شخصی من گپ میزنیم. من یه غذا رو دوست دارم، من یه کالا رو دوست دارم، من مثلا احساسات خود بیان میکنیم. من یه رقم هست که فلان چیز خوش دارم، فلان تفریح رو دوست دارم، ولی مردها کمتر در مورد مسائل شخصی گپ میزنن. یک تفاوت جنسیتی. یا اینکه بسته به جنسیت هست یا بستگی به مثلا اجتماع داره یا تربیت اجتماعی افراد. گاهی وقتا جنسیت ها، یعنی جنسیت متفاوت زن و مرد، ایجاب میکنه که این ذهنیت الگوی رفتاری در خود داشته باشه. شما وقتی دختر داشته باشین، وقتی که از مکتب میاید خانه یک ریس گپ میزنه، من امروزی کار کردم، میکار کردم، استاد من یه رو گفت، همسینفی من یه گفت، بازی کردیم یا دعوا کردیم، هر چیز گپ میزنه. ولی پسر شما به ما اندازه گپ میزنه؟ ممکنه که کمتر صحبت کنه. کمتره. چون پسرها کلی نگرن. دخترها با تمام جزئیات گپ میزنن. مثلا من یک برگه دفتر خود کنده باشه در مادر گزارش میده، ولی برای پسر مهم نیست. حتی اگر بگشم پارشونه باز گپی نمیزنه. ببینی؟ چون زنها جزئی نگر هستن. این تفاوت جنسیتی. یا اینکه ما زنها معمولا در مورد احساساتمون صحبت میکنیم. وقتی که یک هیجان منفی داشته باشیم، یکی از کسی دلخور باشیم، وقتی میاییم به خانه سعی میکنیم که با گپ زدن خود تخلیه کنیم. دیگه یک بلکه تفاوت هایی وجود داره بین ما. بله. چون در انتهای برنامه نزدیک میشیم، اگر که در مورد راهکارهایی که برای خانواده هایی که مشکل ارتباط مؤثر دارن هم بیان بکنید که بسیار تشکر. تا این آخر است. بله. خب پس گفتیم یک سری عوامل هست که تاثیرگذار است. خب این عوامل هست، وجود داره، واقعیت های زندگی است. خب چیکار بکنیم که بتانیم که مشکلات ارتباطی را کمتر کنیم؟ اول اینکه گفتیم همون شرایط جدید رو بپذیریم. چیزی گفتیم که تفاوت الگوهای ارتباطی رو گفتیم. وقتی در آغاز زندگی مشترک هستیم حتما زمان بدیم، حتما به این تفاوت هایی که خدمت شما عرض کردیم فکر بکنیم که نقش زن و مرد، تفاوت فرهنگی، تفاوت ارتباطی که در خانواده خود اگر مرد صحبت میکنه با خانم خودش، مثلا خانم مشغول نگاه کردن به گوشی موبایلش است، خیلی هم ناراحت نشه. این احتمال رو بده که خانم بالاخره داره گوش میده همزمان. بلد. یا خانمی که میدونه که مردش دوست داره موقعی که صحبت میکنه به او توجه کنه، این کارو نکنه. بله، گوش به تمام حواسش به او باشه. و اینکه موقع ارتباط برقرار کردن، شما از ارتباط از مستقیم به اون طرف مقابلتون نگاه کنید. این رقم نباشه که جای دیگه سرگرم باشین و یا اینکه حواس، مثلا من ابراز احساسات میکنم، مثلا میگه یک همسر روبرو میشه میگه من تو رو دوست دارم، همزمان با او پوزخند میزنه. خب ببینید این از زبان بدن متناسب با کلامش استفاده نکرده. ما گاهی وقتا ارتباط کلامی داریم که زبان ما میچرخه و گپ میزنیم. گاهی وقتا ارتباط غیر کلامی داریم. چشم ما، نحوه حالات صورت ما، نوع نگاه ما، ابروی ما، لب ما، همه اینا گپ میزنن. درسته. به این میگیم زبان بدن. پس بهتر است که زبان کلامی ما با زبان بدن ما سنخیت داشته باشه. یک چیز میخوام علی زاده، اتفاق میفته است که گاهی اوقات یک نفر از زوجین، مرد یا خانم خانه، در برابر همسر خودش یک اشتباهی را انجام میده، یک کار نادرست را انجام میده و بعد یک غرور یا هر چیزی مانعی اون میشه که اشتباه خود بپذیره و سعی کنه که اون مسئله را
حل بکنن. آیا این هم زیر مجموعه ارتباط مؤثر است؟ ببین اینم جز عوامل است که شما یکی تفاوت هایی که وجود داره و عاملی که ایجاد میشه باورها و انتظارات. گاهی وقتا ما باور داریم گپ ما درست است و یقینم داریم درست است، بعد نه حاضر نیستیم هیچ گپ دیگری رو قبول کنیم. بعضی ما انسان ها اینجوریه، چه مرد چه زن فرق نمیکنه و این یک اشتباه است که باعث میشه که ارتباط مؤثر در خانواده شکل نگیره. گاهی وقتا ما انتظار بیجا داریم. آب یعنی یقین نداشته باشیم خانم عزیز، مگه میشه که یقین نداشته باشیم؟ من یقین دارم که حرف میزنم. هیچ کس 100% درست نیست. اینو ما باید بپذیریم. بعضی انسان ها فکر میکنه که 100% هم گپ خودشان درسته. و چون درست است باید اما باید دیگران اگر نپذیره ناراحت میشه. و یا اینکه بسیار انتظار احترام داره. مثلا اگر کسی در مقابل گپ از او یک نظر مخالف داد بساطش بر میخوره که نه ای به من بی حرمتی کرد، بی احترامی کرد. خب ما یک انسانه، حتی میتونه یک فرزند کوچک خانواده شما باشه. شما به ایده از او، به گپ از او، به نظر از او احترام قائل بشین و بگیم بچه من درسته، شما یک گپ میزنین نظر شماست، نظر من ایه. تمام نظرات رو باید ما بپذیریم. هر کس نظرش ایدهش برای خودش محترمه. این رقم نباشه که ما بگیم 100% من درست و کامل میگم و دیگران اشتباه میکنن. یعنی از لحاظ شخصیتی بالاخره و از لحاظ اخلاقی ما باید یک مقدار همپذیری خودمون افزایش بدیم برای اینکه زندگی تداوم پیدا کنه. ما در جمع میخوایم زندگی کنیم، در انفرادی که نیستیم که به تنهایی زندگی کنیم و تمام باورهامون رو به جا بیاریم. خب یکی از مشکلاتی که باز تکنیک هایی که میتونم بگم اینه که موقعی که با هم صحبت میکنین، همزمانی که حرف میزنین با همدیگر صحبت نکنید. ببینید گاهی وقتا زن و مرد جنجال که میکنه سر کدام مسئله که بالاخره پیش میاد خانواده جنج، هم زن صحبت میکنه هم مرد گپ، نه این گپ زیر میفهمه نه این گپ زیر. یعنی همزمان صحبت نکنید، زمان بدین بذار مرد شما گپش خلاص شه و این نشان دهنده احترام شماست. من به همسر خود احترام قائلم، هر نظری داره، هر هیجانی داره، هر خشمی داره، هر احساسی که داره بگذار کامل بیان کنه، بعد شما فکر کرده واکنش نشان بده. چون وقتی گپ ازو خلاص نمیشه من گپ میزنم قطعا بازو عصبانی میشه، باز هیجانات بیشتر غلبه میکنه و باعث میشه که من کلامی درستی را بیان نکنم. درست. خب منزاده یک حالت را فرض بکنم در یک خانواده ای که الان همسران ما زن و شوهر برنامه ما رو نگاه میکنن متوجه هستند که تا به حال در خانوادهشون ارتباط مؤثر سم و صحیح نداشتن، الان میخواین که از این به بعد ارتباط درست داشته باشن، قدم اول چی پیشنهاد میکنید؟ خب من گفتم اولین مهارتی که کسب کنن باید خوب بیان کردن و بعد خوب گوش دادن است. وقتی گپی، نیازی، مطلبی، آرزوی، خواسته، هر چیزی خوب با یک زبان شیوا و درست و مؤدب و با احترام بیان شود، قطعا شنونده هم واکنش مناسب خواهد داد. وقتی من گپ خود همراه با ناراحتی، همراه با تحکم، همراه با زور، همراه با نفرت و یا همراه با یک زبان بدن نامناسب ارائه بدم، قطعا انتظار بازخورد مناسبم نباید داشته باشم. و این منجر به اختلاف میشه، منجر به جنجال میشه، منجر میشه که بسیاری از زندگی ها متاسفانه به چالش کشیده شد و میخاطر و حتی تا مرز طلاق هم میتونه پیش بره. یک چیزی که برای مردهای ما ممکنه بیشتر اتفاق بیفته و من دوست میدارم که شما یک توصیه به برادران ما داشته باشید است که در جامعه سنتی ما مردها عموما سعی میکنن کمتر با خانواده خودشان گپ بزنن. اصطلاحا میگه من دهن به دهن نمیشم با زن و اولاد و زن و بچه، گپای زنانگی نمیزنم و سعی میکنم مشارکت کمتری در گفتگوها در خانه داشته باشه. برای برادران ما شما چه توصیه‌ای دارید؟ ببینید ارتباط مؤثر کلید موفقیت یک زندگی مشترک است. چون زن و مرد از هر جایی خسته رانده شود در خانه باید آرامش بگیره. کنار هم باید آرامش بگیره. خب کنار هم بودن فقط بودن فیزیکی نیست که جسمهای ما کنار هم باشه. باید روح و روان ما هم با هم در ارتباط باشه. خب این میطلبه که یک ارتباط خوب در خانه برقرار باشه. خب شما یه مردی که سعی میکنی در خانه گپ نزنی و یا اینکه فکر میکنی که اینا گپای زنانگیست و گوش نمیدین، قطعا خودت ضرر میکنی. چون باید روانشناسی زن رو بلد باشی. یک زن وقتی هیجاناتش رو با گفتن خالی میکنه، تخلیه میکنه، بعدش آرام میشه. شما مرد هیچ کارم نکن، فقط گوش بدی.
ببین زنی چی میگه. مثلا از هر جایی که عصبانی است بگذار بگه، بذار احساساتش رو فروکش کنه، بذار هیجاناتش رو تخلیه کنه و بعد به راحتی یک لبخند میزنی، یک چای میخورین، میگین که خب مگر کلی گپ دمی بود یکی چیزی نه. در نهایت به همین سادگی زندگی همتون حل میشه، خوب و خوش پیش بره. ولی اگر گوش نکنی قطعا میمونه و منجر میشه به یک اتفاقات ناگواری که ممکنه نفرتی به یک کینه ای که در جای دیگه خود نشه. بسیار تشکر از شما خانم علیزاده، مثل همیشه بسیار عالی، بسیار استفاده کردیم. از شما عزیزان هم تشکر میکنم که تا این لحظه همراه ما بودید. انشاءالله برنامه های آینده را هم از دست نمیدید و برنامه های گذشته را از طریق سایت تلویزیون جهانی هادی و پلتفرم های دیگه مثل یوتیوب و آپارات هم میتونید ببینید و انشاءالله نظرات خودتون را برای از ما بفرستید. با همراهی کارشناس محترم از حضور شما عزیزان مرخص میشویم. در پناه خداوند مهربان باشید. اللهم صل على محمد و آل محمد. اللهم صل على محمد و آل محمد وعجل فرجهم.